بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما والحقني بالصالحین. سلام و درود بیکران خدمت تمامی برادران و خواهران عزیز ایمانی در هر جای کره خاکی. چندی پیش ویدیویی در خصوص اوصاف بهشت منتشر کردیم و قول داده بودیم که از یک ابهام بزرگ در این زمینه پرده برداریم و اون بحث بانوان در اسلام، قرآن و جایگاه اونها در بهشته. آیا به اندازه‌ای که به آقایون وعده بهشت و نعمت‌های اون داده شده به بانوان هم داده شده؟ چرا در برخی جاهای قرآن در خصوص حور بهشتی صحبت شده اما برای خانم‌ها مورد مشابهی ذکر نشده؟ لحن پروردگار هنگامی که مردها یا زنها رو خطاب قرار میده چه تفاوتی با هم دارن؟ این سوالات و سوالات مشابه اون رو به امید خدا در ویدیوی پیش رو مورد بحث قرار خواهیم داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث بسیار مشهوری می‌فرمایند: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. اگه زنی نمازای پنجگانه رو به جا بیاره، ماه رمضان رو روزه بگیره، خودش رو از زنا دور نگه داره و از شوهرش اطاعت کنه، به او گفته میشه از هر دری از درهای بهشت که دوست داری وارد شو. خداوند انشالله نصیب همه خواهرای عزیز ایمانیمون کنه. دقت کنید که مسئولیت‌های دینی و اجتماعی بانوان نسبت به آقایون کمتره و همین مسئله یک امتیاز مثبت برای اونها محسوب میشه. برای مثال خانم‌ها لازم نیست به نماز جماعت یا حتی نماز جمعه برن. قبل از هر چیز به خاطر داشته باشید که به لحاظ روانشناسی تفاوت‌های زیادی بین زن و مرد وجود داره. معمولاً مردها به دنبال جنس مخالف میرن و زنها به دنبال جلب توجه مردها هستن. این جزء خصوصیات روانی زن و مرده و یک قاعده کلیه. البته همیشه استثناء وجود داره اما نرم کلی این دو جنس به این شکله. برای مثال موقع ازدواج روال عادی بر اینه که مرد به خواستگاری بره. هرچند امکان داره زنها هم در مواقع خاص به خواستگاری مردها برن و هیچ اشکالی هم نداره، اما روال عادی به این شکله. این مسئله هم در روابط نادرست و هم در روابط سالم و در چارچوب شرعی هم صدق میکنه. همچنین مردها به لحاظ بصری بسیار تحریک پذیری بیشتری دارن و بیشتر از خانمها انگیزه میگیرن. به لحاظ روانشناسی بانوان بیشتر به احساسات و لمس کردن علاقه دارن تا تجربیات بصری. از اونجایی که خداوند بزرگترین روانشناس و خالق انسان هاست، این مسئله رو در انگیزه دادن به اونها برای آخرت لحاظ کرده. میزان توجهی که آقایون نسبت به خانم‌ها دارن بسیار جدی‌تر و بیشتر از خانم‌ها است. خانم‌ها بیشتر به دنبال جلب توجه آقایون هستن. خلاصه بگم احساسی که مردها نسبت به زنها دارن در مقایسه با احساس زنها نسبت به مردها غیر قابل مقایسه است. خداوند در سوره آل عمران می‌فرمایند: زین للناس حب الشهوات من النساء. محبت و دلبستگی به شهوت در انسان‌ها نهادینه است و شهوت نسبت به زنان یکی از قدرتمندترین اونهاست. همچنین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث متفق علیه می‌فرمایند: ما ترکت بعدی فتنة اضر علی الرجال من النساء. هیچ فتنه‌ای برای مردان قابل مقایسه با فتنه زنان نیست. البته خدای نکرده زنان به صورت عادی و در ذاتشون مشکل ساز و فتنه نیستن، اما در شرایط خاص برای ایمان مردان میتونن دردسرساز باشن. همونطور که میبینیم که بی‌بندوباری زیادی در جامعه به همین دلیل حکم فرماست. این آیات و احادیث وظیفه مردان رو در این موقعیت‌ها کمرنگ نمی‌کنن، منتها ابزار اصلی فتنه در دست خانم هاست و آقایون هم باید تمام توانشون رو در پایین نگه داشتن نگاهشون به کار بگیرن تا به مراحل بعدی فساد کشیده نشه. بنابراین این نوع فتنه یک فتنه بسیار خاصه و خدای نکرده ذات کلی زنان رو در نظر نداره. همین دلیل یکی از مهمترین دلایلیه که خداوند در قرآن از مردان به عنوان عامل تشویق برای زنان استفاده نکرده. مثلا اگه خانم‌ها تقوای خدا پیشه کنن، مردهای چشم آبی و درشت هیکلی در بهشت انتظار اونها رو میکشه. زنان مسائل مهمتری از این دارن که بهش فکر کنن. از طرف دیگه حجب و حیایی که در ذات خانم‌ها وجود داره بسیار بیشتر از آقایونه. این مسئله هم عامل کلیدی برای ذکر نشدن ظاهر و جزئیات آقایون برای خانم‌ها در قرآنه. اگر از 10 خانم بپرسید که توجه و نگاه کردن به فلان مرد براش مهمتره یا اینکه در مرکز توجه و احساسات باشه، شک نکنید که 9 نفرشون مورد دوم یعنی در مرکز توجه بودن رو انتخاب میکنن. دلیل این همه آرایش و به ظاهر رسیدن هم همینه. خانم‌ها دوست دارن که توجه جنس مخالف رو جلب کنن و بزرگترین نقطه ضعف آقایون هم خانم‌ها هستن. علاقه و اشتیاق خانم‌ها به خرید لباس، جواهرات، چیزای رنگارنگ و امتحان کردن اونها و جلب توجه جنس مخالف خیلی بیشتر از اشتیاق و میزان توجه اونها به آقایونه.
خانم‌ها اونقدر به ظاهر و جلب توجه آقایون اهمیت میدن که بیماری‌هایی همچون بی‌اشتهایی عصبی یا آنورکسیا در اونها به وجود میاد. این یک مسئله کاملا اثبات شده است. خداوند این شرم و حیا و علاقه به زیور و لباس رو در قرآن به این شکل توصیف می‌کند: من ینشأ فی الحلیة و هو فی الخصام غیر مبین. کسی که در میان زینت و زیور پرورش پیدا میکنه و هنگام بحث و گفتگو به خاطر شرم و حیا و عاطفه نازک نمیتونه مقصود خودش رو به درستی بیان کنه. البته در نظر داشته باشید که همیشه استثناء هم وجود داره، اما بیشتر خانم‌ها به همین شکل هستن، همونطور که پروردگار توصیف فرمودن. بنابراین اینکه خدا همسر برای زنان رو در قرآن ذکر نکرده نشونه این نیست که اونها در بهشت مجردن. شک نکنید که اونها در بهشت متأهلن، اما گفتن اون برای خانم‌ها هم هدفی نداره. پروردگار در سوره فاطر زنهای بهشتی رو به این شکل توصیف می‌کنه: یحلون فیها من اساور من ذهب و لؤلؤ و لباسهم فیها حریر. دستبندهای طلا و مروارید و جامه‌های ابریشمی در بهشت انتظار خانم‌ها رو می‌کشه. همچنین خداوند بدون اسم بردن از جنس مشخصی در سوره فصلت می‌فرمایند: ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون. در آخرت هر چی که آرزو کنید و نیاز داشته باشید بدون کم و کاست در اختیارتون قرار میگیره. این آیه یکی از زیباترین توصیفات بهشته. هر وقت براتون سوال بود که در بهشت میتونید به فلان چیز دسترسی داشته باشید یا خیر، این آیه رو به خاطر بیاره که در بهشت هر چه نفس پاک انسان طلب کنه در اختیارش هست. البته دقت کنید که ویژگی‌های ناپاک و ناخالصی‌هایی که به مرور در این دنیا و با وسوسه‌های شیطان در ذات انسان نهادینه شدن از این قاعده مستثنا. برای مثال مصرف مواد مخدر و موارد کثیر مشابه اون در بهشت جایی نداره. از اونجایی که ویژگی‌های بد و ناپاک انسان قبل از ورود به بهشت از بین میره و ذات انسان پالوده میشه، بنابراین به هیچ وجه علاقه‌ای به این موارد نخواهد داشت. بهشت جای تمام لذت‌های پاکیه که در این دنیا آرزوش رو دارید و لذت‌هایی که حتی گوش و چشم شما اونها رو نشنیده و ندیده. اگه از آقایون بپرسی که چه چیزایی دوست دارن، به راحتی و در عرض چند دقیقه یه لیست بهتون میدن. همین سوال رو از دوستتون بپرسید. 5 دقیقه نگذشته یه لیست بهتون میده، شماره 1، 2، 3، 4 و الی آخر. حالا دخترها همین سوال رو از دوستتون بپرسید. شاید نیم ساعت طول بکشه تا اون چیزایی که توی ذهنشون هست رو یادداشت کنن. آخرش هم با خودشون میگن بذار بعداً خوب در موردش فکر کنم، من جواب میدم، یا اینکه بستگی داره. البته بعضیا ممکنه براشون ساده باشه، اما بیشتر افرادی که در این مورد مشکل پیدا میکنن خانم‌ها هستن. حالا اطمینان داشته باشید که خدا انسان‌ها رو بهتر از هر کسی میشناسه. خداوند مردها رو با یه سری قاعده، کد و الگوی مشخصی خلق کرده. شماره 1، شماره 2، شماره 3 و الی آخر. تقریباً 90% مردا به غیر از یه سری استثناء در یه سری موارد و خواسته ها اشتراک دارن. اما زنا به این شکل سرراست خلق نشونه که بتونن یه لیست و یه سری نیاز کاملا تعریف شده داشته باشن. نیازهای خانم‌ها بسیار پیچیده‌تر از نیازهای آقایونه. قبل از ازدواج، بعد از ازدواج، قبل از مادر شدن، بعد از مادر شدن، وقتی جوان هستن، وقتی پیر هستن، موقع اضطراب، موقع خوشحالی، هر لحظه نیازهاشون تغییر میکنه و در حال تغییره. حالا جنبه بعدی قضیه. در عربی یه عبارت خیلی زیبایی وجود داره که میگه رب سکوت ابلغ من کلام. بسا سکوتی که از سخن گفتن رساتره. حالا این رو بیاریم در قالب قرآن. خدا در مورد بهشت، باغ‌های بهشتی، نهرهای جاری، میوه و نوشیدنی و حور بهشتی و خیلی چیزا به وضوح و صراحت صحبت کرده. اما گاهی وقتا در مورد بعضی چیزا توی قرآن سکوت فرمودن. بعضی کارهای انسان به حدی برای خدا ارزشمنده که هیچ اشاره‌ای به پاداش اونها نکرده. برای مثال در مورد بخشیدن افراد می‌فرمایند فمن عفا و اصلح فاجره علی الله. اگه کسی گذشت به خرج بده و صلح و صفا به راه بندازه، پاداش این افراد تنها با خداست و بس. یا در مورد کسی که به خاطر رضای خدا هجرت کرده می‌فرمایند و من یخرج من بیته مهاجرا الی الله و رسوله ثم یدرکه الموت فقد وقع اجره علی الله. اگه کسی به خاطر خدا و رسولش هجرت کنه و در این مسیر جان خودش رو از دست بده، خداوند شخصاً اون رو در میابه. در این موارد خاص و خیلی بزرگ خدا میفرمایند خودم شخصاً بهش رسیدگی میکنم. بنابراین نگفتن و مطرح نکردن برخی موارد در مورد زنان نه تنها نقطه ضعفی برای خانم‌ها نیست، بلکه دقیقاً برعکس و یه نقطه قوته. همین مسئله رو بیاید موقع ازدواج بررسی کنیم. یه دختر و پسر جوان در شرف ازدواج با هم دیگن. وقتی به روزای ازدواج نزدیک میشن، پسر همیشه داره لبخند میزنه. از اون لبخندای بناگوشی که همتون میتونید تصور کنید. این لحظه صبر بیشتر به قیمت جونش تموم میشه.
از طرف دیگه دختره وقتی باهاش صحبت میکنی با یه حالت پریشون و گیجی میگه دوستش دارم اما مطمئن نیستم. نمیدونم آخرش چی میشه. یه خورده نگرانم. اگه اینطوری بشه چی؟ اگه اونطوری بشه چی؟ اگه اونی نباشه که فکر میکنم چی؟ اگه مامانش، اگه باباش، اگه خواهرش، نمیدونم دارم بهترین تصمیم رو میگیرم یا نه. نگاه تموم شده و دختره هنوز داره فکر میکنه که تصمیم درستی گرفته یا نه. یه وقتا 10 سال گذشته و در حالی که بچه‌ها دارن سر و کولش بالا میرن هنوز مطمئن نیست که تصمیم درستی گرفته یا نه. پسره هنوز دختره رو ندیده 100% مطمئن بوده. مردا تصمیم میگیرن و 10 دقیقه بعد عملی شده. دوستاش بهش میگن نظر چیه هفته دیگه بریم شمال. جمله هنوز تموم نشده میگه من پایم داداش بزن بریم هفته دیگه همین امشب. حالا همین تصمیم رو آقا به خانمش بگه. چی؟ بریم شمال؟ مطمئن نیستم. بذار در موردش خوب فکر کنیم. آقایون میخوان خونه بخرن. عجب خونه باحالی، 3 اتاق خواب داره، دستشویش خفنه، بخریمش. خانمه مطمئن نیست. خونه رو خریدن و تا 2 ماه داره سر این که تصمیم درستی در مورد خرید این خونه گرفتن یا نه بحث میکنه. به نظرم گزینه‌های خیلی بهتری پیدا میشد. احساسات خانم‌ها به این شکله که مدام در حال تغییر و تجزیه و تحلیل گزینه‌ها هستن. به آقایون بگید که توی بهشت موارد الف و ب و ت و الی آخر رو میگیرید. بلافاصله میگه بهشت عجب جوی خفنیه پسر، بزن بریم بهشت. حالا تصور کنی که خدا اون چیزی که زنها در بهشت میگرفتن رو توصیف میکرد. مثلا طلا و جواهرات و این خرس عروسکی بزرگ و یه بوتیک عظیم پر از لباس و کفش و از این حرفا. شک نکنید که خانم‌ها این سوال براشون پیش میومد که اگه من فلان چیز رو نخوام و فلان چیز رو بخوام چی؟ یا اینکه چیزایی که توصیف شده من رو راضی نمیکنه یا با استانداردهای من نمیخونه. خداوند در سوره ملک میفرمایند الا یعلم من خلق و هو اللطیف الخبیر. آیا خدایی که انسان رو آفریده حال و وضع انسان رو نمیدونه و از نیازهای اونها با خبر نیست؟ اون هم خدایی که دقیق و باریکبین و ظرافتکاره. این مورد رو در نظر داشته باشید. مهم نیست چقدر من، اساتید بسیار گرانقدر و بزرگتر از من در خصوص این مسئله برای شما استدلال کنن. اگه قلب شما با خداوند و خالق تمام انسان‌ها باشه، نیاز نداره که کسی برای شما بهشت و داشته‌های اون رو توصیف کنه. پروردگار روح و روان خانم‌ها و آقایون رو بهتر از هر کسی میشناسه. بنابراین به پروردگار خودتون که خالق ماست و نیازهای ما رو بهتر از هر کسی میشناسه اعتماد کنید و این آیه رو به خاطر داشته باشید که ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون. خداوند انشاءالله بهشت خودش رو نصیب همه ما کنه. آمین. و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم. طلب دعای خیر، خدا یار و نگهدارتون. لا تقنطوا من رحمة الله